زهرا، من نمیتونم با تو ازدواج کنم. میتونم دلیلشو بپرسم؟ زهرا، من فقط میخوام قبل از ازدواج یکم خودمو جمع جور کنم. میخوام اول یه سر و سامونی به زندگی بدم. دلیلش همینه. سعید، ما فقط فعلا نامزدیم. ببین، من نیومدم اینجا که بحث کنم. فقط بهم بگو که میری مخالفت کنی یا نه. این برای من واقعا کار سختیه. تو خودت میدونی عمو جان چقدر عصبانی میشه. من نه جرأتشو دارم نه توانشو که جلوی اون بایستم و بگم نه. ببین زهرا، من خیلی فکر کردم. اگه تو به این جریان نبگی همه مشکلات من حل میشن. چون بابا هیچ وقت به تو نه نمیگه. همیشه خواستهای تو رو تو اولویت میذاره، به حرفت احترام میذاره. و اگه پرسید دلیل رد کردنم چیه، چی بگم؟ میتونی هر چی دلت خواست بگی. هر چی دلم خواست؟ میتونی بگی از سعید خوشم نمیاد. میتونی بگی ازم بدت میاد. آخه چی داری میگی؟ من هیچ وقت پدرم رو ندیدم، ولی عمو جان هرگز اجازه ندادیم کم بود و حس کنم. فکر میکنی کسی که منو مثل یه پدر بزرگ کرد، کمکم کرد درس بخونم، فکر میکنی میتونم بهش بگم نه؟ خب معلومه که میتونی. من نمیتونم همچین کاری بکنم. نمیخوام همچین کاری کنم. چرا نمیخوای این کارو بکنی؟ چون من دوست دارم.